میگه یک جوانی بود در زمان حضرت موسی علیه السلام. هر باری که میگه او جوان توبه میکرد باز توبهش را میشکست. هر بار که گناه میکرد باز توبه میکرد و باز توبهش را میشکست. توبه شکن بود، توبه نصوح نمیکرد. و حضرت موسی علیه السلام ندا شد که ای موسی و فلان بنده من میگو که من او را نمیبخشم، او توبه شکن است. حضرت موسی علیه السلام به خانه جوانی فقیر آمد که در یک کهخانه، در یک خانه خسی زندگی میکرد. جوانی خوب به او سلام داد. جوان گفت علیکم السلام و رحمت الله، که هستی تو؟ گفت من موسی پیامبر هستم، موسی کلیم الله. گفت چی میخواهی؟ گفت الله به من وحی فرستاد که ای موسی برو با فلان جوان رو که من دیگه او را نمیبخشم. جوان میگه یک حضرت موسی علیه السلام نگاه کرد و گفت پروردگارم چی گفت؟ میگه گفت که من دیگه او جوان را نمیبخشم. میگه پروردگارم همین را گفت؟ میگه آری پروردگار گفت. میگه گفت که همین منی بیچاره را عذاب میکنه؟ گفت نه، گفت دیگه توبهش قبول نمیکنه. وقتی حضرت موسی علیه السلام از خانه رفت، از خانه جوان، جوان میگه در تنش هر چی بود کشید پرتاف، هایلوچ کرد خچه، میگه پای افضالهاش گرفته پرتاف. یک خوجینه میگه پر از خون کرد و به دست صحرای جوش برآمد. حال زاری عاشقه که میدونه به جز خودش او چگونه ناز میکنن در پیشگاه خدا و من و تو از کجا میدانیم؟ میبرو جوان در صحرای گرم و جوشان، پایهای سوخته، حتی با خودش آب نمیگیره، هیچ خوردنی نمیگیره به جز یک خلطه قم. میره ما بین قمزار میره مینشینه و گریه میکنه در درگاه خدا. خدایا ای غفور و رحیم، اگر که گناه میکنم بیام دهنی درک خودت توبه میکنم. یه روز به موسی علیه السلام گفتی که بنده من نمیبخشم، میلی من عذاب کن، لیکن خدایا به من بگو که به جز خودت که هسته ای که من درگاهش رو، به جز خودت که هسته ای که من گناه کنم و رو در پیش درگاه و توبه کنم. مرا کی آفرید؟ چنان خدا را زاره میکنه، چنان به درگاه خدا ناز میکنه که میگه از زیر پایهاش میگه سبزه ها میبراید. جواب گریه میکنه. خدایا میگه من موسی گفتی که من نمیبخشی، میلی من نبخش، لیکن من بازم به درگاه خودت میبیم، چون که میدانم به جز درگاه خودت یگان درگاه دیگه نیست، یگان خدا به جز خودت نیست دیگه. من میبیم درگاه خودت میبیم. میگه ابرها بالای سرش گرفتن، سایش کرده،
میگه ناز کرد میخواست یک طرفی دیگر افشیش. میگه گفت خدایا به موسی گفتی که محمود جوانان نمیبخشم. میگه باز از تگی پاش میگه سبزه ها برآمده میشود. باز میخیز یک جای دیگه میره میشنه ما میگه پاچه هم بسوزه، اگر که مرا نبخشی ما بسوزه. من عذاب آخرت نمیتونم طاقت کردم. الله به حضرت موسی علیه السلام ندا میکنه که ای موسی برو به فلان بندی من بگو که من او را بخشیده، عفوش کردم. حضرت موسی علیه السلام او جوان جویان میشه از ما بین صحرا میابشه با لباس های دریده، پای لوچ، یک پیراهنی میگه در تنش داشت، هیچ جای آبادی نداشت، لباس های فقیرانه. میگه رفت مثل یک کودک، میره حضرت موسی میگه رفت مثل یک کودک اما جوان نشست است گریه داره. گفت ای جوان خوشا به حالت که خدا تو را عفو کرد و تو سلام داد و گفت ما او بنده ما عفو کردم. گفت خدا چی گفت؟ گفت ما او بنده ما عفو کردم. میگه چی گفت؟ حضرت موسی علیه السلام تبسم میکنه با او جوان میگه که ای جوان خدا به تو سلام داد و گفت ما او را عفو کردم. جوان میگه آسمان نگاه کرد و گفت ای پروردگاری من، خودت که ایقا مهربان باشی من درگاه کرم دیگه پیش کی سر فرود بیارم، از کی طمع توبه کنم، از کی یک چیز بخواهم، من در دعای خشکره بخوانم. یکی از عاشقان خدا نمی جوان بود در زمان حضرت موسی علیه السلام، عاشق خدا